آمین. الله اکبر کن. بر راهی راست بگرد مکن تو خطا، حرمت کنند عزتت را مان بجا. در زمینی پرواز مکن در هوا، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. بر سولتت باور مکن تو اصلا، امروز بای هستی و فردا تو گدا. از خدا ترس بترس از روزی جزا، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. مغرور مشو با این مال و دولتت، عمارت و خانه های سرقوت. اول و آخری تو هست یک جسد، بی وفا دنیا این بی وفا دنیا. در زیر پای تو ماشین ها قطار، دوستانت هم بسیارند و بیشمار. اگر چند عمر بینی تا 1000، در آخرت جای تو کنجی مزار. سرکل هستی امروز زبانت گویا، هر کاری میکنی میروی هر جا. روزی میشود که میمانی از پا، بی وفا دنیا. همتون با سلام علیکم دوستانی عزیز. چقدر شد که نوار نکرده بودیم. دوستانی عزیز، بسیاری آدم‌ها هر خیلی کامنتاری کردن که خانه زنکدار تازه آزاده شدنش در کار شده بوده. دوستانی عزیز، برای همین کامنتاری ها کمتر خیر کنیم بهتر است. این به فکری من هست. دوستانی عزیز، خیلی گپ رو بسیار نمی کنیم. ما خدا خواهد کار رو سر کرده ایستادیم، عینی حال استا به ما نمی رسد. دوستان، کسی که استا خویش و تبارش است شناسش باشد، حتما در زیر همین ویدیو کامنتاری کنید تا نامرشان باشد پرتویتان و ما قدشان صحبت کنیم. همین کار رو بر وقتتر ادامه تیمو همشه بر وقتتر خانه را ساخته تیم. بسیاری آدم ها کامنتاری کردن که در همین خانه که دیده ایستاده ایتان برای چی خانه ساخته نمیشه. دوستان عزیز، من اینجا ایستادیتان خانه هست، نمیمونن که خویش و تبارشان در همین یک خانه زندگی کنند. دوستان عزیز، برای همین سبب ما خواستیم که با نیازبک участка دادگی، برای همین سبب ما خانه ساخته تیم همیشه. دوستان عزیز، در این دنیا هیچ کس پاسبان نمیماند، برای همین سبب نغزی کس همیشه در دل کس است. دوستان عزیز، تا دست آمدن همه کس یک دستگیری میکنیم. با همین خواهری ما، اینجا خواهرک ما هستن، مادری ما ناچار هستن با ما مراجعت کردن. دوستان عزیز، همه کسی یک دستگیری کنیم با همین خواهرکام و اپاهام و مادرام و یک خانه ساخته تیم که در حق هر یکی ما و شما دعا کنه. عین حال شغل سمنت سنگ هست، استا نرسیده ایستاده است. برای همین سبب ویدیو کرده ایستادیم. دوستان، همه کسی یک دستگیری میکنیم.